که معاون شهربانی بود، مرحوم ادیب سلطنه سر رد کشیدم. از توی اونها 4 نفر که خیلی آتشی بودن انتخاب کردم همراه خودم. در بیرون در نظمیه اون وقت آقای کلنل بورلینگ که معاون شهربانی بود، مرحوم ادیب سلطنه سرهنگ و بهرامی و ابراهیم خان، اینها ایستاده بودند. من رفتم جلو. البته قیافه منم یه قیافه وحشتناکی بود. فکر کنید که 4 روز نخوابیده، چشما قرمز، ریشا در آمده، یک ناگانت جلوم آویزون. چی؟ ناگانت، رولور ناگانت آویزون با 4 نفر قزاق پشت سرم. بورلینگ از من پرسید شما که ژاندارمید، قزاق نیستید؟ گفتم تسلیم بشید. گفت اگه نشید، گفتم اون هر چی دیدید از چشم خودتون دیدید. اینا منمن میکنه. به این 4 نفر گفتم برید تحویل بگیرید. اینا وارد حال شهربانی شدن. نفهمیدم در اونجا از طرف پاسبان ها تیراندازی شد یا از طرف این قزاق ها. در هر صورت صدای تیراندازی شدید از حال نظمیه بلند شد. من به شابختی گفته بودم اگر شما صدای تیر شنیدید بیایید. شابختی با عده وقتی رسیدن دیگه بنده و بورلینگ و افسران که اونجا بودن همه رو قاطی بردن تو حال. حالا فکر کنید که تمام چراغ‌ها با تیر خاموش شده و تیراندازی شدید، اما کی به کی معلوم نیست. هر چه فریاد میکنم که شابختی رو پیدا کنم صدا به جن نمیشه. بالاخره بعد از تفصیل زیاد خاموش شد صدا. توپخانه رو به چیز کرد، بمبارده کرد. چندین گلوله اتاقهای نظمیه رو خراب کرد. بالاخره ساکت شدن. بله. خب آیا در این تیراندازی کسی هم کشته شد؟ نه، در این تیراندازی که شد فقط 1 نفر از حبسی ها که خودش محکوم به اعدام بود، قاتل بود، میخواست فرار کنه، گویا تیر به شکمش میخورد و به جزای خودش میرسه. 1 پاسبان هم به انگشت شستش مجروح میشه، یه به کسی دیگه آسیبی نمیرسه. پس از اینکه آرام شد در اونجا، بورلینگ فرار میکنه. فرار میکنه، کتشان دست من میمونه. برای اینکه من وقتی بردم ما رو جلو گفتم تو کردی، کتش گرفتم، من کتش کند و در رفت. ولی گرفتنش در توی خیابان صدر الماسیه، ایشون گرفتن. آمدم اتومبیل بورلینگ یک جیپ شکسته‌ای بود دم شهربانی. ماشین دیگری بود، جیپ نبوده. جیپ بود. بلکه اون موقعی که جیپ نبود بود. چرا جیپ نظامی بود؟ بله. این جیپ شکسته بود. مال از انگلیس‌ها ارث رسیده بود. عرض کنم که با ادیب سلطنه با هم سوار شدیم، رفتیم منزل وستایل که رئیس نظمیه بود. رئیس شهربانی بود، ژنرال وستایل. ایشون رو بنده چیز کردم که در باز نمی‌کردن، بالاخره با فشار زیاد در باز کردن. بنده آقای وستایل رو با لباس رسمی و کمر بسته و شمشیر بسته و توی کریدور دیدم قدم میزنن. وقتی وارد شدم گفتن من طبقه خارجه هستم،
من نکشید. گفتم قضیه کشتن نیست صاحب جنرال. گفت پس چی میگید؟ گفتم یه عده آمدن که مملکت بولشویک نشه. گفت حالا من چه باید بکنم؟ گفتم شما با من سوار شید بریم مرکز. گفت مرکزتون کیه؟ گفتم خواهید دید این سوالات بعد جواب بدید. ایشون نشوندم تو اون جیپ رو آمدم. اینجا جواب اون سوال جناب عالی که مرکز کجا بود میدم. وارد شدم و به غذاخانه. اتاقی بود بسیار بزرگ، تقریبا میتوان بگویم که 15 ذر در 7 ذر، 2 تا نیمکت این طرف اون طرف، یه چراغ 7 مفتی وسط یک میز وسط اتاق نیمه تاریک. بله بفهم. اعلیحضرت تو اتاق قدم میزنن، آقای آسدیاتی هم رو نیمکت نشسته فکر میکنه. بله. بنده با بستایل وارد شدم. ای شبان، در ضمنی که اینو فراموش کردم، در ضمنی که بنده نظمیه رو سلام میکردم، جان محمد خان هم کمیسرها رو خیلی سلام کردم. در اونجا با بستایل گفتگو شد. بهش گفتیم که نترسید، چیزی نیست، ما طرفدار شاه هستیم و شما هم الان بروید شرفیان بشید شاه احمد شاه، قضایه رو بهشون بگید وحشت باشید. این هم مال اون شب رو بنده در همون نظمیه، بله، در یکی از اتاقای نظمیه روی تخت خواب سفری صبح کردم. فراموش کردم عرض کنم که همون وقتی که بستایل خارج شد از اتاق، آقای آسدیاتی یه لیستی به بنده دادن. گفتن تو حاکم نظامی هستی، فردا اینا باید توقیف بشن. در همین ضمن هیاهویی بیرون پیدا شد. گفتیم چه خبر؟ گفت که آقای فرما تشریف آوردن میخوان که شرفیان بشن. همونجا آسدیان گفت که ایشون توقیف، اون باید توقیف. این اولیش بود در لیست اسم ایشون؟ بله بود در لیست اسم ایشون؟ بله در بله لیست بود؟ بله بله. فردا شروع شد به توقیف کردن این آیون بدون هیچ دردسری. بر بستایل هم که میراد پیش شاه و قضایه رو به عرض میرسند. بعدم مجددا از طرف میرپنج سرهنگ بارخان بلوچ پیش شاه میروند. همون نیمه شب؟ بله همون شب اوزار چی میکنند. فردا قضیه روشن‌تر میشه. عرض کنم که آقای آسدیالدین به سمت نخست وزیری تعیین میشند و اعلیحضرت فقیدم موقتا به سمت ریاست 200 قزاق با عنوان سردار سپه مشغول کار میشد. بندم حاکم نظامی که نظمی هم در تحت نظر بنده است. از کنم جناب کلنل فرمودید که از همون نیمه شب شما فردای معذرت بخوام در اون نیمه شب گفتگویی که بین شما و آقای سیدزیادالدین صورت گرفت، شما به عنوان حاکم نظامی تهران انتخاب شدید و لیستی به شما دادن که عده‌ای رو توقیف و بازداشت کنید. ممکنه بفرمایید که اولا تا اونجایی که حافظه یاری میکنه چه کسانی اسمشون در این لیست بود و اصولا هدف از دستگیری این عده چی بود، و بعد در آخرین قسمت بفرمایید که برای چی بعد از مدت اینها رو آزاد کردید؟
یه قسمتش آسون یه قسمتش مشکل جواب شد. کاش من اول اون قسمت مشکل رو بفهمم. عرض کنم که اولا اینها که توقیف شدن دو دسته بودن. یه دسته اونهایی بودند که سبب بدبختی ایران از سالهای قبل همیشه شده بودن. مستبد و خودسر رو عرض کنم که دزد پول جمع کن مالیات نده. یه عده‌ای هم روزنامه‌نویسا بودن. اینا که توقیف شدن اینها اعتراض کردن، ولی اینها در نظمیه روزنامه‌نویسا در نظمیه نبودن. یه باغ مصفای براشون گرفته بودیم بیرون شهر، خوبم مبله کرده بودیم، آشپزخانه مفصل هم داشت. فقط میگفتیم خواهش میکنم چند صباحی باشید، حرف نزنید، ببین ما کی هستیم، چی میخوایم بکنیم. اون وقت بیاد بیرون هر چی دلت مقابل است. چاره دیگری نبود، برای اینکه اگه از روز اول میخواستن دخالت در عمل بکنن واویلا بود. ولی آقای سیدزیادین خودش روزنامه نویس بود و اونطور که کم و بیش هر جایی میگن به روزنامه نویسا براشون احترام قائل بودن. چطور دستور تو اینجا از نقطه نظر دوستانه آسدیادین نخواست اونها را اذیت کنه. آسدیادین خواست از اونها، چون چاره نبود، یه وقتی خواست، یکی دو ماه وقت خواست که بتوان به کارش برسه. برای اینکه او در زمان ریاست وزراییش اگر بگم در 24 ساعت 20 ساعت کار میکرد اغراق نگفتم. حتی یک آدم انقلابی کارش به جای رسیده بود که برنامه شهرداری را، چون تا اون وقت ما شهرداری نداشتیم که بلدیه بود و نون و گوشت، شهرداری به این عظمت و با این فکر و با این پلان نبود. او می‌نوشت جزئیات رو می‌نوشت. این بود که دیگه نمیتونست با اونام گرنجار بره. تصمیم کنیم که همینقدر شکر که یک انقلابی شد، یک کودتایی شد بدون خروجی، و این مهمترین عملی است. کمتر در نقطه اتفاق میفته که بدون غرض، بدون مرض یه انقلابی بشود. چون که یه انقلاب مثل حالا انقلاب اعلیحضرت میشه که قدرت دستشه. انقلاب میگه کسی جرأت نفس کشیدن نداره، باید اطاعت کن، اون کارش کن. یه وقتی مثل اون وقت ما میشه که عرض کنم که هیچ کاره آمدیم یه مملکتی میخوام بگیم راه راست اینه، این خونریزی داره، نمیفهمم. محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وقتی خواست قیام بکنه گفت مجبور شد، گفت قولو لا اله الا الله و لا تفلحون، گردن تمیزن. اونم کودتا کرد، از ما خونریزی نشد. شکر انقلابی که شد از اون وقت حالا اساساً مثل اینکه این مملکت اون مملکت نیست. اگر اون روز ره، اون منجلاب ره، اون لجنزاره، اون نمیدونم چه اسم بدم برای اون وقت، سن شما تقاضا نمیکنه. نه خیلی بله، که 50 سال قبل وضعیت میدیدید چی بود. امروز شما مملکتی دارید، امروز اداراتی دارید، وزارتخانه دارید، محصل دارید، شاید به اروپا میفرستید، ادعا میکنید زنها رو چیز کردید، از زیر چادر در آوردید و فلان کردید. اون وقت کجا بود؟ برای یه نفر مهندس ما مجبور بودیم این مهندس نمیدونم از آلمان یا از اتریش یا از انگلستان یا از فلان. امروز مملکت پر از مهندس و دکتره. عرض کنم که جناب کلدر اگه خاطرتون باشه داشتیم درباره لیست کسانی که در فردای با کودتا توقیف شدن صحبت می‌فرمایید. اسامی نمیتونم عرض کنم. نه بسیار خوب. میتونید بفرمایید اون عده‌ای که اشاره کردید که یه عده مالیات نداده بودن و به این علت توقیف شدن. مالیات نداده بودن و یاغی بوده. یعنی آقا چه جور میتونم من عرض کنم؟ شما نمیتونید تصور کنید، برای به عقلتون نمیرسه
که آیا ممکنه در یه مملکتی یه اشخاصی اینطور بی بنده‌بار باشن؟ یعنی هرچی دلشون میخواد، فلان آدم دلش میخواد امروز گردن بنده رو بزنه، عدلیه غلط میکنه، نمیدونم فلان غلط میکنه، میاد و میزنه. مردی که طلبکار بود از ذل سلطان رفت و طلبشو بگیره، گفت دل اینه در ببینم. مردی که کشتن دلش در آوردن، چه دل گنده‌ای داره که آمده درخواست پولش میکنه. خیلی باید شاکر باشن که اینا کشته نشدن. این منظورتون توقیف شدگانه؟ بله. این برای که ما حسن نیت داشتیم همه. منظور اون مملکت بود، آدم کشی نبود. اونا از خودشون میترسیدن. آیا اینا رو وقتی که به حبس انداختید تونستید ازشون مالیات هم بگیرید؟ همشون. اونا که مالیات عقب افتاده داشتن مالیات گرفت از مملکت. چه دو اداره میشد؟ عقب افتاده اینا رو گرفتیم دیگه. اینا بی خود که حبس نشدن که عقب افتاده ها رو گرفتیم. همه بلا استثنا دادن. اون چی توانش. عرض کنم که این آخرین سوال من هستش جناب کلنل. شاید این به گوش شما هم رسیده باشه، ولی کم و بیش برای اینکه به سر زبون ها هست. میگن که کودتای 3 اسفند 1299 به پشتیبانی و حمایت دولت انگلیس در ایران انجام گرفت. من از شما که یکی از قهرمانان اون کودتا بودید، اون ماجرا بودید، میخوام سوال بکنم، حقیقت رو بگید. آیا این موضوع واقعیت داره یا نه؟ آیا انگلیس ها در این کودتا دست داشتن یا نه؟ عرض کنم که اشخاصی که این صحبت میکنن خیلی بی‌انصافن. یه آدم حسود و بخیل میتوانه یک نسبت‌هایی به اشخاصی بده، ولی دیگه لکه‌دار کردن حیثیت و شرافت یه اشخاص این گناه داره. دلیل به قدر زیاده که انگلیس ها روحشون از این قضیه اطلاع نداشت که حد نداره. اولا اگر این کودتا توسط انگلیس ها میشد، جرأت حبس کردن نوکرهای انگلیس نمیکرد. این اول. قسمت دوم، این بود که میستر نورمان که اون وقت سفیر انگلیس بود، چون مساعد بود، امور زدن از وزارت خارجه انگلستان بیرونش کردن. کی رو؟ میستر نورمان سفیر انگلیس. که تو چرا مانع نشدی نمیدونم فلان کردی، ایراداتی به آیرنساید فلان. تمام اینها برای این بود که چطور میشه اتفاقی در این مملکتی که مثل کلونی انگلیس بوده و انگلستان خبر نداشته میشه از کجا بیاد یه دفعه شده. این برای این بود که ما اسرارمون اینقدر مکتوم بود که درست خودمون هم نمیدونستیم تا دقیقه آخر انگلیس کجا بود. یکی دیگه، شما از من نپرسیدید که چرا ما از هم جدا شدیم. اگه میپرسیدید یک دلیل دیگه برای این جواب داشت. اولا دو قضیه است. یکیش یادم میاد کلونل فورتسکیوره، اینها میل داشتن که رئیس مالیه ارتش بشد. اعلیحضرت فقید به هیچ قیمت زیر این بار نرفتم. دوم، میستر نورمان که من سفیر بود به خود من گفت که به نخست وزیر یعنی آسد زیاددین بگویم که آخان در اونجا متوسل شده به اعلیحضرت. منظورتون آخان محلاتی؟ مرحوم آخان محلاتی متوسل شده برای اینکه قوم خویش‌های او که فرمان‌ها باشند اینها مرخص بشن.
این از ما خواهش کرد با آسودزیادین بگویم و اینا رو مرخص کنم. جواب آسودزیادین که باز به توسط خود من بود این بود که شما یا دوست ایران هستید یا دوست چند نفر. اگر دوست ایران هستید پس از این درخواست نکنید، این به صلاح مملکت نیست. و این هم یه دلیل دیگه که اونها اگر به دست اونها بود میبایستی هرچی اونها میگن گوش میکرد دیگه. کدوم جاست که در این بعد از کودتا همچین نشون داده شده است که عرض کنم که این کودتا توسط اونها شده باشد؟ بله، عرض کنم شما فرمودید یک سوالی به من پیشنهاد کردید که میباید من سوال مطرح میکردم قبلا و اون این بودش که شمایی که در عده‌ای که در شاهآباد کرج با هم قسم خوردید و قرآن امضا کردید که هرگز از هم جدا نشید و یا احیانا جدا میشید به یک صورتی باشه که دوستانه باشه، چه شد که بعد از مدتی که از کودتا گذشت ناگهان از هم جدا شدید و حتی یکی دو نفر از اون عده از قهرمانان اصلی کودتا به خارج از ایران تبعید شدند؟ به نظر شما ریشه اصلی این اختلاف کجا بود؟ آیا اصلا اختلافی وجود داشت؟ آقای اسدزیادین زیاد کار میکرد. عرض کردم در 24 ساعت 20 ساعت کار میکرد. خیلی خسته شده بود، فوق العاده. این فشارهایی هم که میآمد برای آزاد کردن آیون او رو یه قدری به فکر انداخته بود. این بود که خواست استعفا بده و برود. بنده با ایشون یک روزی رفتیم به قصر قجر. اون وقت عراض فقید وظیفت وزارت جنگ رو داشت. اسدزیادین که گفت من میخوام استفاده کنم. فراموش نمی کنم 1 ساعت قدم می‌زدیم 3 نفر و عراض فقید اصرار داشت که آقا شما خسته شدید تشریف نبرید، اگه خسته شدید تشریف برید لار 1 ماه استراحت بفرمایید بعد بیایید. آخه من تنها قبول نکردم و فرمودم و از طوری است که به من توهین خواهد شد. به این جهت و بعدم بندم گفتم ها بنده رو مرخص بفرمایید. ایشون تو کجا میری؟ گفتم حالا منم خسته شدم. بعد اسدزیادین که حرکت کردن بنده فهمیدم که احمدشاه اصراری داره که بنده رو توقیف کنه. این بود که شبانه بنده محلی رفتم که من ندانم ولی اعلیحضرت فقید میدانست من کجا هستم و خبر فرستاده بود که من از محظوری خلاصم کردی، بسیار کار خوبی کردی. و بعد از مدتی هم که بنده بدون اطلاع ایشون بعد از 3 سال وقتی بنده برگشتم کمال محبت و مهربانی رو حساب کردم. خیلی متشکرم جناب کلنل از اینکه مدتی از وقتتون رو به ما دادید و دریچه از خاطرات گذشته رو برای بینندگان تلویزیون ایران باز کردید. بنده با تشکر از اینکه این افتخار رو من دادید، ولی چون یک مرد نظامی نمیتونه ادیبم باشه، از اینکه در گفته هام پر واضح نیست و خیلی ساده و بی آلایش صحبت کردم، اگر کم و زیادی داره معذرت میخوام. انشاءالله که مورد پسند واقع شه و در خاتمه میخوام بگویم که افتخار میکنم امروز با اینکه درمانده هستم که نتیجه اون انقلاب این است که بعد از نیم قرن میبینیم که یک
در تحت توجهات سرپرست امروز مملکت یعنی اعلیحضرت آریامهر هر روز پیش میریم. مملکت ما داره جزو ممالک مترقی میشه و فقط اوست که داره انشاءالله خداوند به او و به ولیعهدش و خاندان سلطنت عمر کافی بدهد که اون نظری که دارند برای مملکت بتوانه انجام بدن. آرزوی دیگری ندارم. خیلی متشکرم، سپاسگزارم. بفرمایید.